باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. خوب هستید همه شما؟ بله ما خوب هستیم. بله تحسین فاطمه، شب شما بخیر. شب شما هم بخیر. انشاءاللہ وقت خوبی داشته باشید. ممنون. شما ممتنین آقا. شما داری چیکار میکنید؟ دارم درس میخوانم. خب درس چندم میخواندیم ما؟ ما درس نهم میخواندیم. درس نهم متوجه شدی؟ درس نهم بله متوجه شد. فهمیدید؟ بله فهمیدم. بله بیا نگاه کنید. درس نهم درباره چی بود؟ درباره عدد است. خب تحصیل فاطمه بفرمایید این اینا بخوانید فارسی، اینا فارسی بخوانید. بله 85 به اضافه بله بفرمایید. به 85 85 به به اضافه اضافه 15 مساوی است با صد. بله 85 به اضافه 15 مساوی است با صد. 100. مساوی است با 100. صد. بله بخوانید. 1000 متر مساوی است با 1 کیلومتر. بله 1000 متر مساوی است با 1 کیلومتر. خب شما شام خوردی؟ نه من شام نخوردم. شام چه پختی شما؟ شام تخم مرغ پختم. بخوانید. 250 منهای منهای 55 55 مساوی است با سے کیا کہیں دوباره بخوانید، صدای شما نرسید. دوباره بخوانید. 250 منهای منهای 55 منهای 55 بله 250 منهای 55 مساوی است با مساوی است با 100 95 195. 195. بله 250 منهای 55 مساوی است با 195. 5. خیلی خوب. خب شما بفرمایید. بله 250 تقسیم بر 5 مساوی است مساوی است با با بفرمایید. بله 50 بله بله بفرمایید. مساوی است با 50. بله بخوانید. الان فارسی بخوانید. 250 تقسیم بر 5 مساوی است با 50. بله 250 تقسیم بر 5 مساوی است با 50. خیلی خوب. شما در امتحان فارسی چند درس بله چند نمره گرفتید؟ من در امتحان 99 نمره گرفتم. 99 نمره گرفتم. خیلی خوب. شما در امتحان پایانی چند درصد نمره گرفتید؟ بله
من در پایانی امتحانی امتحان پایانی من در امتحان پایانی مثلا نودو 95% نمره گرفتم 95% یا 75% نمره گرفتم 75% 75% نمره گرفتم. خب شما بفرمایید در جنگل ها چه چیزهایی وجود دارد؟ در جنگل ها حیوان ها درخت ها وغیرہ وجود دارد. بله حیوان ها درخت ها حیوان ها حشره ها و پرنده های گوناگون وجود دارد. بلی. خیلی خوب. سبھی کے سلام. شما خوب هستی؟ وعلیکم السلام ولی منم خوبم. شما خوبی؟ بله من هم خوب هستم. شب شما بخیر. شب شما هم بخیر. شما شام خوردی؟ نه الان نخوردم. شما شام چه میخوری؟ من شام مرغ میخورم. خیلی خوب. شما بفرمایید درس نهم متوجه شدی؟ یاد گرفتی شما؟ بله متوجه شدم. یاد گرفتم. بله نشانه های ریاضی متوجه شدی؟ بله متوجه شدم. خیلی خوب. شما بفرمایید. بله شما چند کیلو وزن داری؟ من وزن 43 شما چقدر است؟ وزن من 43 وزن من 43 43 کیلوگرم کیلو است. است. 43 کیلوگرم است. قد شما چقدر است؟ قد من مثلا 28 سانتی متر است. 128 سانتی متر است یا 130 سانتی متر است یا 150 سانتی متر است. خیلی خوب. شما بفرمایید با چه چیزی میوه ها را وزن میکنند؟ با ترازو با میوه ها را ترازو میوه ها را وزن میکنند. بله. پارچه را با چه چیزی اندازه میگیرند؟ پارچه را با متر. بله پارچه را با متر اندازه میگیرند. خیلی خوب. شما بفرمایید چند درصد مردم یا جمعیت ایران مسلمان هستند؟ مثلا چند درصد جمعیت ایران مسلمان هستند؟ 98% 98% جمعیت جمعیت ایران مسلمان مسلمان هستند. هستند. خیلی خوب. بعد از شما انشاءالله موفق باشید. کائنات فاطمه سلام. شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله خوبم. شما خوبی؟ منم خوب هستم. ممنون. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبند. شما داری چی کار میکنی؟ من دارم سر کلاس هستم. نه نگو من دارم من سر کلاس هستم یا دارم درس میخوانم. بله من دارم درس درس نهم میخونم. متوجه شدید نشانه های ریاضی؟ بله متوجه شدم. خیلی خوب. شما بفرمایید اینا به فارسی کنید. بله اینو زیاد میشه برای شما. زیاد میشه. خیلی خوب. 360 ضرب نہیں تقسیم دو. بله 360 تقسیم بر 3 مساوی است با 120. 120 360 تقسیم بر بگو فارسی صحبت کن. 360 تقسیم 360 بر 3 تقسیم بر 3 مساوی مساوی است است با با 120. 120. بله. یعنی 6 360 Divided divide by by 3 3 equals to Divided by equal 3. to 120. equal to 120. ولی 360 تقسیم بر 3 مساوی است با 120. خب شما اینا بفرمایید شما موبایل چند گرفتی؟ من چند روپیه خریدی شما؟ من موبایل در
هشت هزار هشت هزار موبایل 8765 شصت و روپیه پنج خریدم. من موبایل 8765 روپیه خرید. خریدم. خیلی خوب. شما بفرمایید شما ماشین چند خریدی؟ خیلی خوب. شما ماشین چند روپیه خریدی؟ من ماشین 8000 و نه هفت- 8000. دو هفته 800 875,000 پنج 875,500 روپیه خریدم، یعنی 8,75,565 کی گاڑی بله. خریدی. یعنی من ماشین 8,875,000 کہا تھا نا، تین ڈیجٹ ایک ساتھ بولے جاتے ہیں. 8,75,565 روپیه خریدم. شما بفرمایید قد شما چقدر است؟ قد من 163 163 سانتی سانتی متر متر. است. 163 سانتی متر است. خیلی خوب. شما با چه چیزی وزن میکنی؟ من ترازو وزن میکنم. خیلی خوب. شما بفرمایید میوه فروش با چه چیزی میوه را وزن میکند؟ میوه فروش با ترازو وزن میکنم. خوب. شباب فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ سلام وعلیکم شما خوبی؟ منم خوب هستم. یکم بلند صحبت کن که ما هم بشنویم. خب شما بفرمایید شام خوردی شما؟ نه من شام نخوردم. حال شما خوب نیست؟ نه من خوب نیستم. انشالله که خوب بشی، خدا به شما شفا بده. خب شما بفرمایید شما دست نهم خواندی؟ تھوڑا تھوڑا. بگو کم کم خواندم، کم کم یاد گرفتم، نگو تھوڑا تھوڑا. اور پھر بھی اگر فارسی میں بھی آپ تھوڑا تھوڑا کہیں گے تو تھوڑا تھوڑا نہیں ہوگا، اس میں ڑے نہیں ہوتی فارسی میں، تھوڑا تھوڑا. تھوڑا تھوڑا. تھوڑا تھوڑا تھے بھی نہیں ہوتا، تھوڑا تھوڑا. میری خوب. لڑکی کہتی تھوڑا تھا. بگو کم کم یاد گرفتم، کم کم یاد گرفتم. خیلی خوب. شما بفرمایید بخوانید فارسی بگو. ہاشت آگا اس کو کیا کہیں گے پلس کو؟ بے اضافے یہ ہاشت کیا ہاشت کہیں گے تو میں میرے سے پن بتائیے گا نہیں تو میشے. آپ بتائیے. ہاشت بے اضافے ہاشت پنج اضافے پن میشے میشے سیزدے، یعنی سیزدے. ایسے کہ مساوی اسبا سیزدے، سیزدے. مساوی اگر اسبا بہت سیزدے. آگے چلے جاتے پر ہم نہیں یاد کر پا رہے. دوا کھا کے سوتے ہی رہتے ہیں. انشاءاللہ خدا به شما شفا بده. خوب 15 بخوانید. اینو پوچھتے بگید. اس 4 یا 5 چیزیں تھیں، یہ مثلا پوچھتے پلس مائنس یہ ملٹیپل نہیں اور وہ یاد ان 4 کیا 5 چیزوں کا نام بھی یاد نہیں کر سکی آپ؟ پلس 15 بخانی مائنس ہاشت مساوی اسبا ہاشت. ہاں بس خیلی میں خوب. سے آقای یاد نحال، ہوا. آقای نحال شما بفرمایید فارسی بگو. بله 25 تقسیم بر 5 مساوی است با 5. خیلی خوب. شما بفرمایید بله بخوانید. 6 ضرب در 6 مساوی است با 150. 25 ضرب در 6 مساوی است با 150. خیلی خوب. بعد از شما زهرا زیشان سلام، شما خوب هستی؟ وعلیکم سلام. بله من خوبم. شما خوبی؟ منم خوب هستم. کجا بودی شما؟ ماه مبارک رمضان چه کار کردی؟ ماه مبارک رمضان خیلی کار. بله
میبخشید خیلی کار دارم. خیلی کار کار داشتم. خیلی آره کار داشتم. کار داشتم. مشغول بودم. خیلی خوب. شما بله بفرمایید. شما درس نهم خواندی؟ من دیروز گفته بودم، میں نے کل ویڈیو ڈالی تھی اور کہا تھا شما بله بله من یاد کبھی گرفتی؟ نشانه های ریاضیات گرفتی؟ کبھی یاد کردم کبھی نه. بله آره یاد انشاءالله گرفت. که یاد میگیری. خیلی خوب. شما بفرمایید. انشاءالله که یا حال شما خوب است. بله من خوبم. این درس نهم دیروز میں نے کل ایک ویڈیو ڈالی تھی، اس کو اچھے سے پریکٹس کرنا اور اس کی پیچھے والی، کیونکہ درس بله نوواں درس امتحان کے لیے بھی بہت اہم ہے، نوواں اور دسواں، اس لیے میں نے نوواں درس اتنے دن تک پڑھایا. اس کو اچھے سے دیکھیے گا، باشه میتھ کے بارے میں ہے. خیلی خوب. شما شام خوردی؟ نه الان نخوردم، الان من درست نکرد. خوب. شما بفرمایید ماه مبارک خوش گذشت؟ بله انشاءالله طاعات و عبادات شما قبول باشه. ممنون. سلامت باشید. سیدہ غبرانی سلام، شما خوب هستی؟ وعلیکم السلام. من خوبم. شما خوبی؟ منم خوب هستم. شب شما بخیر. شب شما هم بخیر. انشاءالله وقت خوبی داشته باشید. شما بھی شما ہم درس همچنین. ممنون. درس نهم متوجه شدی شما؟ بله آقا. خیلی خوب. شما نشانه های ریاضی متوجه شدی؟ بله. خب شما بفرمایید اینا بخوانید. اینا بخوانید. بخوانید. بله آقا. 35 35 ضرب در 4 مساوی است 140. مساوی است با. 140. مساوی است با 140. 35 ضرب در 4 مساوی است با 140. 35 ضرب در 4 مساوی است با 140. خیلی خوب. شما بفرمایید. بخوانید. 60 در 60 تقسیم در در تقسیم بر میں در آتا ہے. تقسیم بر تقسیم بر 3 60 مساوی تقسیم است بر 3 مساویت با مساوی است 20. با بھی کہیں نا مساویت با 20. 60 تقسیم بر 3 مساویت با 20. چلو خوب. اینا بفرمایید. بخوانید. بله آقا. 95 منهای 40 مساوی است 55. مساوی است با نہیں کہہ رہے، میں بار بار کروں با. مساوی است با. بله مساوی است با با. مساوی 95 است با منهای 40 مساوی است با 55. 55. 55. خیلی خوب. شما در امتحان پایانی بفرمایید چند درصد نمره گرفتی؟ 50% امتحان گرفت. فارسی 95 نه 95 نہیں 95 درصد نمره 95 گرفتم. گرفت. در امتحان فارسی چند نمره گرفتی؟ 96 خوب جواب بگید. من در امتحان فارسی 96 درصد ممیز ممیز یہ درصد نہیں ہے، 96 ممیز 5 دهم. 5 پنجاه. دهم. من در امتحان فارسی 96 ممیز 5 دهم ممیز نمره 50. گرفتم. یا بله 96 و نیم. 96 و نیم. نیمه نہیں آتا، نیم 96.5. 96 و نیم یا 96 ممیز 5 ممیز دهم نمره 50. گرفتم. خیلی خوب. شما شام خوردی؟ بله آقا من شام خوردم. شام چی خوردی شما؟
من برینجو مرغ خوردم. خب خانم معصوم سلام خوب هستی شما؟ و علیکم السلام. منم خوبم. شما خوبی؟ منم خوب هستم ممنون. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبند. خب شما داری چه کار میکنی؟ دارم درس میکنم. دارم درس میخونی. درس میکنم. خیلی خوب. شما بفرمایید شما ببر ایرانی چندمین ببر بزرگ جهان است؟ بله. ها. همه متوجه ها. هستید؟ جی. سمیعه بله. تحسین بله. فاطمه سوال متوجه میشی؟ ببر ایرانی ببر ایرانی ایرانی بابا شیر. چندمین چندمین جب کتنے؟ دومین ہاں. سومین کے لیے سوال کیا آتا ہے؟ چندمین ببر ایرانی دومین. چندمین ببر بزرگ جهان است. ببر جهان ایرانی دومین دومی. ببر بزرگ ببر جهان ایرانی است. معصومه ببر ایرانی چندمین ببر بزرگ جهان است. ایرانی ببر شیر دنیا کا کون سے نمبر کا سب سے بڑا شیر ہے؟ ببر دو. ایرانی دومین ببر بزرگ جهان است. اگر ایسی کوئی چیز دو. ہوتی جو 5ویں نمبر کی ہوتی تو کیا کہتے ہیں؟ مثلا پنجمین پنجمین تو ششمین یہ سبتمین هشتمین تو یہ نهمین دوم نے بله دوم نے بله دومین ببر ایرانی دومین ببر بزرگ دو- جهان است. دوسرے نمبر کا سب سے بڑا ببر شیر. بلے اگر بله جمعیت ہندوستان چندمین بله جمعیت ہندوستان چندمین بزرگ بله بزرگ جمعیت ایران است یعنی جهان است. بله جمعیت هند چندمین جمعیت جهان است. جمعیت ہند ہندوستان کی پاپولیشن ورلڈ کی پاپولیشن میں کس نمبر کی ہے؟ جمعیت ہند دومین جمعیت جهان است. بزرگ بلے دومین دومین بلے اگر اولین کی اولین چائنا. چائنا چین بلے جمعیت چین اولین کیا اول بیس ترین یا ترین اولین جمعیت اول جهان است. اولین بلے یا اولین جہانت کشور چین از نظر جمعیت کشور چین کشور چین از نظر جمعیت از نظر جمعیت بزرگ ترین کشور جهان است. یعنی کون معنی کرے گا؟ چه کسی معنی میکنن؟ معنی کنید. چین شہر چین شہر کی کنٹری کنٹری اور جمعیت کے لحاظ سے از نظر جمعیت پاپولیشن کے لحاظ سے دنیا کا ورلڈ کا سب سے بڑا ملک ہے. دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے. کنٹری ہے. متوجہ ہستید ہمیں یہ شبہ بنویسید ان جملے بنویسید اس طریقے کے جملے یاد کیجئے تاکہ اس طریقے کے جملوں کے اوپر آپ اور جملے بنا سکتے ہیں. مثلا آپ پوچھ سکتے ہیں کشور ہند از نظر جمعیت مثلا دومین کشور جهان است یا مثلا از نظر رقبه بزرگ بزرگتر از هند استرالیا است. از نظر زمین بلے حدود کے رقبے کے اعتبار سے ہندوستان سے بڑا آسٹریلیا ہے. آسٹریلیا کی زمین انڈیا سے کہیں بڑی ہے لیکن آبادی اتنی دلی میں ہوگی بس اتنی کتنی ہوگی 8-10 کروڑ 20 کروڑ اتنی تو ہوگی آسٹریلیا کی. ہمارے یو پی کے 22 کروڑ ہے. آپ کو نا بلی ہمیں متوجہ شدید ہمیں یہ شما بالا چه کسی متوجه نشد
بچه چیزی قد شما بچه چیزی قدتان اندازه میگیری من با متر با میل قدم را اندازه میگیرم قدم را اندازه میگیرم بله عمق این مثلا عمق این گودال 6 متر است بله ارتفاع این کوه مثلا 520 متر است 500 ارتفاع یعنی بلندی ارتفاع این کوه 520 متر است گودال یعنی گڈھا عمق این گودال 6 متر است طول این خیابان 120 کیلومتر است عرض این خیابان مثلا 7 متر است متوجه هستید همه شما بله آقا. در شهر شما استخر وجود دارد بله دارد. آن بله. استخر طول آن استخر چقدر است اس سوئمنگ پول کی لمبائی کتنی ہے بگی مثلا 20 متر طول آن استخر 20 متر است و عرض آن چقدر است عرض آن 10 متر است عمق آن چقدر است عمق آن مثلا 8 متر است مثلا 3 متر است 4 متر است متوجه شدید بله متوجه شد. متوجه شدید خیلی خوب بیایید ما درس نهم خواندیم الان چه میخوانیم کتاب کار درس میخوانیم. نهم درباره چی بود عدد شماره 1 کیونکہ 10واں درس بھی عدد کے بارے میں خوب نگاہ کنید متن زیر نیچے کا جو متن ہے خلاصہ متن جنگل جنگل جو متن ہے اس کا خلاصہ ہے آن را بے نویسید اس کو لکھیے لکھنا ہے. بھلے نقل کرنی ہے اس کی مانند مثال بے نویسی جیسے انہوں نے مثال دی ہے ایسے ہی آپ لکھیے بخانید ہاش بگید ہاش بے اضافه یہ دو مساوی ازبار دے. یکی تحصیل فاطمه شما بخانید دومی چہل میں نہائی 5 مساوی ازبا 35. بله بعد از شما آقا بله آقا سیکنڈ کیا لکھا ہے؟ ہاں چهل یہ منهای 5 مساوی است با 35 سبیل 5 شما بخوانید بعد از آن بله 15 به اضافه 2 مساوی است با 17 بله 17. 15 به اضافه 2 مساوی است با 17 مساوی است با 17 کائنات فاطمه بعد از آن شما بخوانید بله 8 ضرب در 7 مساوی است با 56. بله 8 ضرب در 7 مساوی است با 6. 56 بله شباب فاطمه کجا رفتن معصومه شما بخوانید خانم معصومه سمانی شما بخوانید بعد از آن یہ والا نا آقا این آخری والا آقا یہ کیا ہے وہی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے میری کو یہ 60 اچھا شاست تقسیم بر 5 مساوی با مساوی است با 12 60 تقسیم بر 5 مساوی است بر 12 60 تقسیم بر 5 مساوی است بر 12 خیلی خوب متوجہ شدید اب ایسے کر کے پڑھنا آسان ہو رہا ہے نہیں کوئی نہیں بول آسان ہاں آگا بولے آگا سے تمرین شمارے سے تمرین نمبر 3 عدد ہارا بے حروف بے نویسی عدد کو حروف میں لکھنا ہے لکھیے ایک کر کے اینا بچے بے نویسی بعد شما بلے باپ زہرا ذیشان این عدد بے گید فارسی 10 دے ارے دے اینا از اینجا تک ایک لائن آپ بتائیے دے بعد ازان 13
13 16 19 नूजदा नहीं, देखिए अरे कायदा 13 फारसी बोल रही हैं आप। नूज सीजदे आखिर में है होता है तो उससे पहले जेर बोलते हैं। सीजदे, शूजदे, शाजदे, 16 नूजदे। 19 40 بله 70 26 51 अहसन। बादस शुमा सैयदा गबरानी शुमा बेखानी इन दूसरी वाली लाइन जूद जूद बेखानी। भले आका याजदे शुजदे ना चहार दे छेद ऐसा होता है ऐसा। चहार दे चहारदे चहारदे हीफ दे, हिफ्दे बीस तक की गिनती हिफ्दे बोलोगी। बीस हिफ दे पंजा हिफ्दे बीस पंजा हिजदे हश्ताद आखिरी है या हाँ अस्सी? जी 7 उल्टा बनाया है। ऐसा ही बनता है फारसी में हश्ताद। हजदार उधर का लियोनो बनता है। हश्ताद सियोनो लियोनो हश्तादो पांच। पंच बादस शुमा शबाब फातिमे शुमा बेखानी। तो आप बोले निहाल शुमा बेखानी ये इन सत्र से वो में तीसरे नंबर की लाइन से तीसरे नंबर की वो अगली अगली बल इन बेखानी दवाजदे पांचदे हिजदे सी 60 शास्त नवाद चहलो हाफ नवादो अहसन अहसन जूद जूद मसलन दे सीजदे शूजदे नूजदे चहल हफ्ताद 26 पंजाह एक जूद जूद याजदे चहारदे हिफ्दे 20 पंजाह हश्ताद सियोनो हश्तादो पांच दवाजदे पूंजदे हिजदे सी शास्त नवाद चहलो हाफ नवादो दो। जुमले बेसाजी तो तहसील फाते में शुमा ये चहार मित्र ओमुक जुमले बेसाजी बेगीन मसलन बेगीन तूले इन इस्ताखर चहार मित्र व उम्के आन मसलन से मित्रास्त भले तूले इन इस्ताखर चहार मित्र व उम्के आन से मित्रास्त मुतवज्जह हस्ती बली हाँ। भले खूब अंदाजे में गिरात सब बोले चहार मित्र और उनका जुमला बन गया नहीं। बेगीन मसलन तूले आप किसी भी चीज की लंबाई या गहराई जिसकी भी हो उसकी कह सकते हैं आप। मसलन तूले इन गुदाल चहार मित्र व उम्के आन 2 मित्रास तूले इन इस्ताखर चहार मित्र व उम्के आन 6 मित्रास अंदाजे में गिरात जुमले बेसाजी भले तराजू वजन के बखदशान रहा बामित भले बेगीन मसलन बेगीन doktor या पेजेश हंगामे मौली या बेगीन पेजेश नौजादरा बातराजू वजमी कुनात व बामेत्र अंदाजे मिगीरा अंदाजे मिगीरा या मन मुकद्दम रा बामेत्र अंदाजे मिगीरा मगर यहाँ मिगीरत है दूसरा बामेत्र कद्दशरा अंदाजे मिगीरत किलो मान बाजार रफ्ताम वसीब खरीदाम वसीब ये किलो 5000 मानबूद या ये किलो 120 रुपये खरीदाम। जुमला पुरसिशी किलोमीटर शहर शुमा आज देहली ता शहर शुमा चंद किलोमीटर आज देहली ता शहर मान मसलन 950 किलोमीटर। सवालिया जुमला बना के जवाब दे दीजिए। या बेगी देहली आज देहली ता मुंबई चंद किलोमीटर आज देहली ता मुंबई मसलन 1000 तक हदूदे 1059 किलोमीटर। सेंटीमीटर कद्दमान 158 सेंटीमीटर व कद्द दोस्ताम 160 सेंटीमीटर। मीकिशात यानी वज़न मिकुना देखी बात है। मीवे फुरूश बा तराजू मीवे हारा मीकिशात मीवे हारा मीकिशात या वज़न मिकुना देखी बात है। जंगलेजी
मान मी की शाम Matni kisham kishad mami kish onami kishan अंदाजे गिरफ्तन से मान मी अंदाजे मी गिरम andaze mi giram andaze mi rad andaze mi giri andaze mi girand भले मी गिरीद मी गिरान अंदाजे मी गिरान नामे तस्वीर है जीरा बे नवीसी नीचे की तस्वीर के नाम लिखिए वाज़ मी कुनान या मी किशान इन बेगिन मेत्र नेत्र मेत्र इर्तिफा इर्तिफा قد मतलब अंदाजे मी गिरान अंदाजे mi gira तूल umq उम्के इनको चाह चाह यानी कुआं wa उम्के इंचा मसलन 50 मीटर गिराम किलोग्राम अंदाजे में गिरा लीटर lit तवज्जो में मतन दर्स पासूख दही दर्स का जो मतन है उसको तवज्जो में रखते हुए जवाब दीजिए मतन का मतन का नाम क्या था जंगल gal का नाम क्या था jungle बेफरमाइश बीशतर जंगल है ईरान दर पूजा करारदारन بیشتر जंगल है ये ईरान दर शुमार भले भले शुमाल ईरान मर्दुम ईरान बरायचे बेशुमाल मुसाफिरत मिकुनान मर्दुम ईरान बराय दीदने जंगल है जीबाई शुमाल व दरियाचे माजंदरान बे आंजा मुसाफिरत मिकुनान bali कमाल हो गया बस आप लोगों को भले कहने के लिए क्लास में रखा है bali बोलिए मेरी जवाब सवाल भी मुझे करना है जवाब भी मुझे देना है बस एक चीज अच्छी आई हम लोगों को बड़ी जवाब दीजिए मर्दुम ईरान बरायचे बेशुमाल मुसाफिरत मिकुनान मर्दुम ईरान दरियाचे anja musafirat में पहले आपने कह दिया था भले मैंने बोला था अब आपने बोल दिया मैं भले किनारे जंगल है ये शुमाल ईरान कुदाम दरियाचे करारदारा दरकिनारे जंगल तर्जुमा कीजिए दर किनारे जंगल है शुमाल ईरान कुदाम दरियाचे करारदारा ईरान के मौजूद है जंगल है ये शुमाल ईरान दरियाचे माजंदरान करार दारत जंगल है शुमाल ईरान दरियाचे माजंदरान करार दारत bali मर्दुम ईरान दर छे फसली बेशुमार मुसाफिरत मिकुना मर्दों में mi kunan कामिल कुनी दवतो हश्त दरअसल मर्दों में ईरान मुसलमान दरसदे मर्दुम ईरान मुसलमान Salman Hassan पेजेश पेजेश Batarazu पेजेश नौजादरा बातराजू नहीं कैसे हिंगामे Dazu پزشک قد کدان را قد کودکاندا با میتر اندازه میگیرد احسان این خوبه پزشک قد کودکاندا با میتر اندازه میگیرد بله در این ماشین 20 लिटर 20 در این ماشین اس गाड़ी में 20 लीटर बेंजीन 20 लीटर पेट्रोल Benzil petrol पेट्रोल जंगल कम Diraf कम कम दरख्तों वाली जगहों पर या पहाड़ों में रहता है मुतवज्जो सुनिए Bali Baliaga जाए गुज़ीर तब्दील कुनी जगह जगह बदलिए और तब्दील कीजिए खैयात
لباسهای گوناگون می دوزد. خیاط بھن بھن پرکار کے طرح طرح کے کپڑے سیتا ہے. بله بلی در انگلیسی چه میگویند؟ بھن بھن الگ الگ طرح کی. یہ انگلش ہو گئی الگ الگ طرح کے. طرح طرح کے یہ طرح طرح کے انگلش ہے نہیں Varieties of different مختلف types. Yeah, varieties. Different types. Yeah, varieties. بله Variety. Different. لباس Yeah, varieties. گوناگون می دوزد. Different. آشپشا غذا گوناگون گوناگون می می پزد می پزد. پزد آنها کتابهای گوناگون انتخاب می می کنند کنند. گوناگون می گوناگون می ساختد. گوناگون می سازد. میوه های گوناگون می خوریم. ما میوه های گوناگون طرح طرح کے فروٹس کھاتے ہیں. شمار تمرین تکلیف شمار ده به حروف بنویسید. حروف میں لکھنا ہے. چه بنویسم؟ 85 درصد 80 بله 85 درصد. درصد. اینا چه بنویسم؟ 45 ممیز ممیز 65 صدم صدم 65 صدم ممیز 65 صدم 75 درصد 75 درصد 175 درصد 175 درصد. 5 ممیز 15 5 ممیز نیم 5 money. ممیز 0.5 17 و نیم یا Ibn Mumayyiz. ممیز یہ ہوگا یہی ہوگا. 5 دہم تو یہ 5 دہم نہیں ہوگا. 5 ممیز 5 صدم. یہ 5 صدم ہوگا کیونکہ 2 ہے نا. یہ ایک ہوگا 17 و نیم یا 17 و 5 دہم. بے عدد بے نویسید. عدد میں لکھنا ہے. بے عدد بے نویسید. 50 درصد. بله 50% 50% 58 درصد. 9 درصد. درست نوشتم 9 درصد. بله بلی بله 4 یا 4 ممیز 7 20 5 صدم 20 5 صدم 15 ممیز 25 صدم یا 15 25 صدم. 25 متوجه شدید همه شما؟ بلی ما متوجه شدیم. کسی هست که متوجه نشده باشه؟ نه آقا خیلی خوب. نه آقا درس فردا که میایی درس دهم چکار کنید؟ درس دهم واژه ها را بنویسید. درس دهم در مورد چیست؟ درس دهم در مورد عدد عدد شماره 2. عدد شماره 2 دو چون در درس دهم یک تا صد عدد بود. در درس دهم 100 تا میلیارد است. بنویسید و بیایید انشاءالله. درس بلی دهم بله از درس دهم سخت‌تر بود. 9 10 زیادہ ہارڈ ہے تھوڑا سا. لیکن 10واں جو رہا تھا چڑھا چون ما ابقا میلیارد عدد یاد گرفتیم کیونکہ ہم نے میلیارد تک درس سیکھ لیا اس لیے 10واں آسان پڑے گا آپ کے لیے. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین. اللہم اللهم صل على محمد وعلى محمد